در دانستنی‌های نظامی بعضی موضوعها از همان ابتدا جذابند، نه به خاطر آنچه دیده می‌شوند بلکه به خاطر آنچه پشت آنها پنهان مانده است. در یک صبح خاکستری بر فراز فلات ایران، جایی که کوهها و دشتها در سکوتی سنگین فرو رفته اند، داستانی آغاز می شود که نه شبیه گزارش خبری است و نه صرفاً یک تحلیل نظامی، بلکه سناریوی پیوسته از تحولی آرام اما عمیق در ساختار قدرت هوایی و دفاعی ایران. این داستان از آشیانه‌های بتونی آغاز می شود، جایی که جنگنده ها نه فقط به عنوان هواپیما بلکه به مشابه سامانه‌های پرنده چند لایه تعریف می‌شوند. در سالهای اخیر ایران رویکردی ترکیبی را در نوسازی توان رزمی خود دنبال کرده است، رویکردی که بر خرید محدود اما هدفمند سامانه‌ها و تسلیحات جدید در کنار بومی‌سازی و ارتقای تجهیزات موجود استوار است. جنگنده هایی که وارد این چرخه می شوند دیگر صرفاً حامل موشک نیستند. آنها گره هایی از یک شبکه بزرگترند که رادار، جنگ الکترونیک، موشک های دوربرد و سامانه های پشتیبان را به هم متصل می کند. در قلب این تحول تسلیحات هوا به هوا قرار دارند. موشک‌های نسل جدید با بردهای فراتر از دید بصری، مجهز به جستجوگرهای ترکیبی راداری و فروسرخ، به جنگنده‌های ایران این امکان را می‌دهند که پیش از آنکه وارد نبرد نزدیک شوند، معادله را به نفع خود تغییر دهند. این موشک‌ها بخشی از یک سناریوی بزرگتر هستند، سناریویی که در آن کشف، ردگیری و درگیری به صورت شبکه محور انجام می شود. در ادامه مسیر تسلیحات هوا به سطح وارد صحنه می شوند. بمب‌های هدایت شونده دقیق، موشک‌های کروز هواپرتاب و مهمات هوشمند به جنگنده ها اجازه می دهند اهداف راهبردی را از فاصله ایمن مورد اصابت قرار دهند. این تسلیحات چه خریداری شده و چه توسعه یافته بر اساس فناوری‌های جدید نشان دهنده تغییر نگاه از حملات کلاسیک به ضربات دقیق و چند مرحله‌ای هستند. در این سناریو هر هدف پیش از انهدام بارها در لایه‌های اطلاعاتی تحلیل می شود، اما داستان تنها به جنگنده ها محدود نمی شود. در پس زمینه سامانه‌های پدافند هوایی جدید خریداری شده و ارتقا یافته همانند سپری چند لایه عمل می کنند. این سامانه‌ها با رادارهای برد بلند توان کشف اهداف پنهانکار و پرسرعت را دارند و با موشک‌های متنوع از برد کوتاه تا بلند فضای هوایی را به محیطی پر ریسک برای هر مهاجم تبدیل می کنند. پیوند میان پدافند زمینی و جنگنده‌های رهگیر تصویری از یک دفاع هوایی یکپارچه را ترسیم می کند. در این سناریوی دانستنی جنگ الکترونیک نقشی کلیدی دارد. غلاف‌ها و سامانه‌های جدید اخلال و فریب که برخی از آنها با الهام از نمونه‌های خارجی خریداری یا مهندسی معکوس شده اند، به جنگنده‌ها این توان را می‌دهند که رادار دشمن را کور کنند، موشک‌ها را منحرف سازند و میدان نبرد را به فضای خاکستری و مبهم تبدیل کنند. اینجا نبرد فقط با سرعت و مانور نیست، نبردی است میان امواج، داده ها و الگوریتم ها. سناریو به پایگاه های هوایی زیرزمینی می رسد، جایی که تسلیحات جدید نه تنها ذخیره بلکه به صورت ماژولار آماده نصب و استفاده اند. این پایگاه ها بخشی از فلسفه بقا هستند، فلسفه‌ای که می گوید جنگنده و سامانه پدافندی باید حتی پس از حملات اولیه همچنان قادر به عمل باشند. در این فضا خرید سامانه‌های جدید به معنای افزودن یک قطعه نیست، بلکه به معنای تقویت کل زنجیره بقاست. در لایه‌ای بالاتر پهپادهای رزمی و شناسایی که در کنار جنگنده‌ها عمل می‌کنند تصویر کاملتری از میدان نبرد ارائه می‌دهند. برخی از این پهپادها حامل تسلیحات دقیقند و برخی دیگر نقش چشمان دوردست را بازی می‌کنند. هماهنگی میان جنگنده سرنشیندار
سیار و پهپاد یکی از نقاط اوج این سناریوست، جایی که خرید فناوری‌های جدید به هم‌افزایی واقعی منجر می‌شود. در نهایت این سناریوی پیوسته به یک جمع‌بندی می‌رسد. ایران با ترکیب خرید محدود اما هوشمندانه سامانه‌ها و تسلیحات جدید، ارتقای تجهیزات موجود و اتصال همه آنها در یک ساختار شبکه محور، در حال ساخت تصویری متفاوت از قدرت هوایی و دفاعی خود است. این تصویر نه بر تعداد صرف بلکه بر لایه لایه بودن، انعطاف پذیری و بقاپذیری استوار است. داستانی که هنوز ادامه دارد و هر سامانه جدید تنها یک فصل دیگر به آن می افزاید. با ادامه این سناریو روایت وارد لایه‌ای عمیق‌تر می شود، جایی که مفهوم خرید تسلیحات جدید دیگر به معنای واردات مستقیم نیست، بلکه ترکیبی از انتقال فناوری، همکاری محدود خارجی و تکمیل بومی است. جنگنده هایی که امروزه در ناوگان ایران حضور دارند، چه نسل های قدیمی ارتقا یافته و چه نمونه های جدیدتر، همگی به بستری برای حمل و به کارگیری تسلیحات نوین تبدیل شده اند. این یعنی هر پرواز بخشی از یک آزمایش بزرگ عملیاتی است. در بخش تسلیحات هوا به هوا، نسل جدید موشک‌ها با بردهای بلند و بسیار بلند نقش بازدارندگی پنهان را ایفا می‌کنند. این موشک‌ها الزاماً برای شلیک مداوم طراحی نشده اند، بلکه حضورشان در معادله دشمن را مجبور می‌کند از فواصل دورتر عمل کند. همین تغییر فاصله زنجیره‌ای از محدودیت‌ها را بر عملیات مهاجم تحمیل می‌کند. در این سناریو حتی شلیک نشدن موشک نیز خود یک اثر تاکتیکی محسوب می شود. در لایه بعدی رادارها و سامانه‌های کشف جدید خریداری شده یا توسعه یافته وارد داستان می شوند. رادارهای آرایی فازی، سامانه‌های غیرفعال و حسگرهای ترکیبی تصویری چند بعدی از آسمان ایجاد می کنند. جنگنده دیگر تنها به رادار دماغه خود متکی نیست. داده ها از زمین، از هوا و حتی از پهپادها به آن تزریق می شود. این همان نقطه ای است که نبرد کلاسیک به نبرد داده محور تبدیل می شود. سناریو سپس به تسلیحات هوا به سطح باز می گردد، جایی که موشک های کروز هواپرتاب با بردهای افزایش یافته نقش کلیدی در راهبرد ضربه اول یا پاسخ متقابل دارند. این موشک‌ها با مسیرهای پروازی پیچیده و ارتفاع بالا برای عبور از سامانه‌های پدافندی طراحی شده اند. خرید یا توسعه چنین تسلیحاتی به معنای افزایش عمق نفوذ بدون نیاز به ورود جنگنده به مناطق پرخطر است. در همین راستا بمب‌های هوشمند و کیت‌های هدایت دقیق داستان را کامل‌تر می‌کنند. این مهمات به جنگنده اجازه می‌دهند مأموریت‌های متنوعی را با حداقل بار تسلیحاتی انجام دهد. یک پرواز می‌تواند هم مأموریت سرکوب پدافند داشته باشد و هم ضربه به اهداف حساس. این انعطاف پذیری نتیجه مستقیم ترکیب تسلیحات جدید با دکترین عملیاتی بروز است. در میانه سناریو نقش سامانه‌های پدافند هوایی جدید پررنگ‌تر می‌شود. این سامانه‌ها نه تنها برای دفاع بلکه برای پشتیبانی غیر مستقیم از جنگنده ها عمل می کنند. زمانی که پدافند زمینی بخشی از بار دفاعی را بر عهده می گیرد، جنگنده می تواند تهاجمی تر و آزادانه تر عمل کند. این هماهنگی نتیجه سالها تمرین و یک پارچه سازی سامانه هاست. جنگ الکترونیک در این بخش به اوج خود می رسد. سامانه‌های اخلال زمینی و هوابرد با ایجاد حباب‌های اختلال مسیر ایمن‌تری برای جنگنده‌ها و موشک‌ها فراهم می‌کنند. در این فضای مه‌آلود الکترونیکی، تشخیص دوست از دشمن، هدف واقعی از فریب، به چالشی بزرگ تبدیل می‌شود. این همان جایی است که فناوری خریداری شده و دانش بومی به هم گره می‌خورند. سناریو سپس به پایگاه‌های زیرزمینی و لوجستیک
تسلیحاتی باز می‌گردد. خرید تسلیحات جدید بدون زیرساخت نگهداری و آماده سازی ارزشی ندارد. در این پایگاه‌ها موشک‌ها، بمب‌ها و سامانه‌ها به صورت چرخه‌ای نگهداری و آماده می‌شوند. این چرخه تضمین می‌کند که توان رزمی فقط روی کاغذ نباشد، بلکه در هر لحظه قابل استفاده باشد. در بخش پهپادی داستان وارد مرحله‌ای ترکیبی می‌شود. پهپادهای مسلح و شناسایی پیشرو جنگنده‌ها هستند. آنها مسیر را بررسی می کنند، پدافند را تحریک می کنند و حتی در برخی موارد ضربه اولیه را وارد می سازند. این همکاری ریسک برای خلبان را کاهش داده و اثر بخشی مأموریت را افزایش می دهد. در پایان این سناریوی گسترش یافته تصویر کلی روشن‌تر می شود. ایران با افزودن لایه‌های جدید تسلیحاتی و سامانه‌ای در حال ساخت یک قدرت هوایی و دفاعی شبکه محور است. هر خرید جدید، هر سامانه تازه و هر تسلیح نو تنها یک ابزار نیست، بلکه قطعه‌ای از یک پازل بزرگتر است. پازلی که هدف آن ایجاد بازدارندگی پایدار، افزایش بقاپذیری و پیچیده کردن هر گونه سناریوی تهاجمی علیه آسمان ایران است. اما سوال، ایران از چه تسلیحات ناشناخته‌ای برخورداره؟ توی کامنت ها نظرتون رو حتما بنویسید. با سپاس.